سلام خدمت دوستان خودم تو تجربه ورزش. امروز افتخار داریم در خدمت یکی از قانونهای ورزشگاهی باشیم که به شخصه همه بچه‌های ما تو تجربه ورزش طرفدارش هستیم. سلام، ممنون از شما آقای فتی. لطف شما همیشگیه به من. قربون شما، متشکرم. چه انرژی میگیرم از خانه جنبه. واقعا یه ورزشگاه فوق العاده اکتیو و همیشه استوریاشون رو ما میخوام بخوابیم. 5 صبح استوری میذاره میدار و امیدوارم که همیشه خوبی پرقدرت برین جلو و موفقیت بیشتر بدین. انشالله همه کنار هم. های فتی زنده باشه. خانوم زنبر خیلی سخت کشیده تو ورزش. ببین سبا اینکه یه خانوم چه محفظیت هایی داره، ایشون خودش میره مسابقه میده، خودش رو از میره شخصی داراشو میکنه، 4-5 دفعه هم بیزاش درنه. آره خیلی واقعا. خب کلا همیشه آقای فتحی گفتم که زن بودن و یه زن ورزشکار بودن تو ایران من فکر میکنم از کار کردن تو معدنم سخت‌تر باشه، چون که حالا به غیر از محدودیت هایی که وجود داره برای زن ها هزار تا داستان دیگه هم کلا پیش پای ما هستش. یکی از اینا که به نظر من دردناکترین مسئله و مشکل برای ورزشکارا خانم و آقا هم نداره اینه که ما همیشه با مسئله ویزا و گرفتن ویزا درگیریم. یعنی همه ورزشکارا 10 روز جلوتر میرن محل مسابقه، با محیط آشناشن، ساعت خواب و بیداریشون تنظیم شه، ما همچنان داریم میدویم از این سفارت به اون وزارت، از این سفارت به اون، یعنی همش داستان داریم. ولی خب دیگه همیشه من به بچه هم میگم آدم از توی رنج که رشد میکنه، هرچی سخت‌تر، هرچی درد بیشتر، قوی‌تر. شعار نیست، داریم زندگیش میکنیم. واقعا این صحبتی که میکنه واقعا درسته. من قبل این مسابقه بود به خانم زنبر گفتم خانم زنبر رفتی مسابقه خبرش رو برای ما بفرست کار کنیم فلان. یه شب قبل مسابقه دیدم یه استوری خیلی ناراحت گذاشت که متاسفانه در نیامد، اصلا خودش هم اصلا نخواد ما بازگو کنیم، بهش پیام دادم که آره اشکال نداره ان شاءالله مسابقه بعدی داشتن آدم آقای فتی. اصلا واقعا من موقع عمران اصلا یه دفعه انگار یه دوشی آب یخ یادم اومد کلن، چون آدم هایی که ورزش کنن و سرحالن آقای فتی همه این ویترین رو فقط میبینن، یعنی واقعا نمیدونن که این مسیر چقدر مسیر دردناک، سخت و عجیبیه. یعنی همه میگن اصلا خوش به حالت، الان درآمدت انقدر، شاگردات انقدرن، الان این جایگاه رو داری. من همش میگم جایگاه فقط همین ویترین است، یعنی اون مسیری که آدم طی میکنه و میرسه بهش و خود آدم و نزدیک های آدم فقط درک میکنن که چقدر سخته، ولی دیگه چاره ای نداریم جز قوی بودن. چاره برای خود مسابقه بود در نعمت خیلی نامرد این یعنی مثل اولمپیک بود برای رشته های دیگه. کراسفیت گیمز اولمپیک رشته کراسفیت، یعنی دیگه تهشه سقف قشنگ و با این همه فشار، این همه مسیری که بخوای برسی به اون نقطه، فقط به خاطر اینکه حالا به خاطر هر شرایطی که هست نتونی به آرزوی 7 سالت برسی، به نظر من خیلی سخت. در نجا همه این خبرها اول به مامانم داده میشه. همیشه مامان هم دردی میکنم دیگه، چاره ای ندارم واقعا. دیگه آقای فتحی راستش رو بخوای الان یه 2-3 ماه دیگه صدایش رو بیانمارده و میگن دیگه بس اونجا دیگه کجا میخوای چیکار میخوای بکنی، ولی من میگم نه، حالا یه 20 سال دیگه جا دارم. چون اینستاگرام خیلی متنا رو الان میبینیم که آقا یه خانم مستقل میتونه خودش موفق شه، یه خانم مستقل نیاز نداره که حتما یه آقای بیاد موفق شه ازدواج کنه صرفا و آره آقای فتی. حالا متاسفانه یا خوشبختانه به بچه‌ها میگم که درسته که حالا من خودم به شخصه یه آدم تک‌بعدی شدم، یعنی 0 و 100 تو ورزشه و واقعا شاید کسی هم که بخواد بیاد کنار آدم این شرایط برای سخت باشه، حتی اگه ورزشکارم باشه شاید برای سخت باشه و من کاملا آدم بهشون حق میده، ولی این مسیر مسیریه که قطعا آدم یه همراه باید داشته باشه، ولی خب دیگه شرایط خاص خودشو داره دیگه، یه ذره سخته. آیا دارید؟ نه، خیلی دارید.
پشت صحنه همش نشستم. به شاگرده، به این دختر خانم های جوون که میاد زیر نظر کار کنن، چه پیشنهاد چه صحبت میکنی همیشه برای زندگیشون، ادامه روند زندگیشون؟ ببین های فتی، به نظر من همیشه من بچه ها میگم همیشه اول باید آدم رو ذهن خودش کار کنه، یعنی مغز سالم، مغز قوی، مغز آگاه واقعا اونه که بدن آدم رو به سمت جلو میکشه. اگه ذهنت 100 باشه، بدنت 70، این میتونه به هم نزدیک بشه و بدنت هم به اون 100 برسونی. همیشه به بچه ها میگم اول اینجا، بعد کل بادیتون. اول مغزتون رو درست کنین، به آرامش برسین، صبور باشین، گذشت اخلاق. میدونین که من خیلی اخلاقیات بچه هام برام مهمه، یعنی اولویت انتخابشون و حضور کنار من اینو که خیلی از چیزها رو رعایت کنن و خط قرمز دارن برای خودشون. خط قرمز چیه مثلا؟ اخلاقی پدر و مادر، احترام به پدر و مادر اولین، یعنی خط قرمز منه که اگر توی این همه زندگی من این دو نفرن آقای فتحی، به نظر من خدای روی زمین پدر و مادرم و هیچ بحثی هم توش نیست. چقدر فوق‌العاده صحبت، ارزشکار واقعا، اورجیناله. شما و ارزش خانومان مثلا آقا فیلم خبرشندام و اینا، چهار پنج خانوم هستن زحمت هم کشیدن، ولی یه جوری رفتن که زیاد حالا شاید به نظر من راه رو درست نرفتن، ولی شما این ورقه رو عوض کردی. اون الان تو برنامه‌سازی پرورشنده و فیتنس و اصلا کلا یه زندگی ورزشی برای یه خانم بهترین مثالی واقعا. قربون شما، ممنونم از شما آقای فتی. آقای فتی من الان فکر کنم سال 27مه، 14 سال تکواندو کار کردم، 10 سال تو تیم قایقرانی بودم، 2 تا جهانی رفتم، یه دونه آسیایی دارم، 8 ساله که کراسفیت کار میکنم و 11 تا مسابقه بین المللی تو کراسفیت دادم. بیست سال دیگه هم مونده آقای فتی، وعده های سنی بعدی حالا جا داره. بزرگترین چالش زندگی چی بوده که تونستی موفق بشی؟ بله، یعنی میخوام که صحبتی کنی یه بچه 16 ساله 20 ساله حتی میبینه به درد. ببینید خب آخه کلن چالش های من دو تا دسته میشه آقای فتی. یه چالش های مغزی دارم که خیلی دارم روشون کار میکنم و سری چالش های اخلاقی که دوست دارم اونا رو برطرف کنم. چالش ورزشیم که خب واقعا همه میدونن که من آرزوم رسیدم به گیمزه، یعنی صبح زور شب میخوابم بلند میشم همش این آرزو رو توی سرم هی تکرار میکنن که کی یه ایرانی از ایران میره توی اون 10 نفر اول وای میسه و کنار بهترین های این رشته مسابقه میده. دور از دسترس نی، ولی خب راه برای ما سخته، ولی الان اولویتمو گذاشتم روی چالش های مغزی و اخلاقیم که یه سری به آگاهی برسم و دوست دارم که بچه هام هم شاگردام هم توی این مسیر اول گام بیان، یعنی بیان توی این مسیر اول خودشونو درست کنن بعد جسمشونو سالم کنن. خیلی دوست دارم که این پیش بره همه با هم. چرا دیگه تهران باشگاه نمیدی؟ راستش آقای فتی یه ذره خسته شدم، میخوام فقط خودم تمرین کنم. آره بچه هم همه آلا خون آلا خون، آره همه چون خیلی ناراحت هم، ولی یه ذره لازم داشتم که خودم تمرین کنم و یه ذره مغزم رو استراحت بدم. واقعا شرایط برام سخت بود. منم رفتم پیش کرد. بله رفتم پیش بدم مادرم دیگه الان. آره یه ذره میخواستم یادم تو سرزمین از رو دار 560 سمه کم به کم من به سوریت میدیدم الان هم یه سریاشو میان کرج، یعنی این مسیر رو میان کرج و با هم تمرین میکنیم. یه خانومی هم از خیلی با هم سارا کسی دوام میاره تمرین مثل خود تالی کسی نبود کرده؟ خب یه ذره سخته شرایط آقای فتی، چون واقعا رشته کراسفیت رشته که من میگم آدم رو میکشه، یعنی توانایی اینو داره که شما رو یه روز بکشه، ولی آدمایی که میمونن توش دیگه غربال شدن، یعنی آدم هایی که واقعا خفنن ذهنی و جسمی، چون واقعا رشته سخت، واقعا سنگینه. خیلی فوق‌العاده است واقعا صحبت خانم سمان. قربون شما. همش صادقانه است و بقای صداقت واقعا انرژی میده به خود ما وقتی صحبت میکنیم. بیا خانم واقعا اینقدر قدیم، چون لحاظ ذهنی، چون لحاظ
بحث فنی و عمل کردین واقعا انشاءالله که اینجوری باشه. باید ممنون هم که اصلا نمیشه، یعنی کیه مهد میشه که از شما بشه واقعا. همین که داریم همین جوری آروم تمرین میکنیم کافی آقای فدوی. برست میگرمز خیلی هم سخته این گروهشو گرفتن. یه فیلم آیلان خانه رستمه، واقعا هفت خانه رستمه. من صحبت کرد فدراسیون کسی کار ویزات رو نه آقای فدوی هیچ، خودم وقت به زور با یعنی کمک یکی از همسر یکی از شاگردامون تونستم وقت سفارت بگیرم، خودم به هزینه خودم رفتم ارمنستان، همه کارش صفر تا صد با خودم، هیچ کس مگه آدمای نزدیکم بچه‌هام و اسپانسرایی که دارم، اونا هم بنده خدا کاری نمیتونن بکنن، یعنی فقط خودم، من هیچ حمایتی از هیچ نقطه‌ای نشد، هیچ حمایتی. سوای حضور تو کراسفیت گیمز آرزو چیه؟ آرزو اینه که برای یه روزم شده همه کنار هم در آرامش تمرین کنیم، آماده بشیم برای یه هدف بزرگ، اینقدر درگیر نباشیم که اینقدر استرس نداشته باشیم، حتی برای یه تمرین ساده، حتی برای یه مسابقه ساده، همین در آرامش باشیم، همین آرامش. خب حداقل آرامش داشته باشیم، اینقدر تو استرس هر روز بیدار نشیم، همین. خیلی خیلی واقعا هرچی ورزشکارای آقا سختی میکشن، یه برابرش ورزشکارای خانم سخت، واقعا واقعا یه برابرش آقای دادم و خیلی اصلا من توقعی یه چیزهایی رو داشتم بگه آرزو اینه اونه اونه، نه واقعا دقیقا آرامش که باشه، تن سالم که باشه، همه چی درست میشه. چرا سختیات میشه بگی؟ چون ما من خودم حالا میدونیم چه اتفاقهایی داره میفته برای چقدر سختی داریم کشیم، ولی شاید خیلی هم ندونن از اون سختی هایی که کشیدی باشه بگیم. حالا آقای فتحی سختی حالا بغیر از این که توی زمینه یه رشته ورزشی که داری کار میکنی اوکی، خودت انتخاب کردی به کسی ربطی نداره، ولی یه سختی های آدم از بعضی ها میبینه، از بعضی آدم هایی که اتفاقا باید حامی باشن، یه چیزایی میبینه که اصلا من که سست نمیشم، یعنی من این چیزها رو میبینم میگم پس اگر انقدر درگیر کارهای بعضی آدم ها هستین، انقدر سنگ میندازین سمتشون، انقدر داستان براشون درست میکنین، پس مسیر درسته. هر دفعه که یه چنین چیزایی بر من پیش میاد خب آدم اولش یه ذره ناراحت میشه، ولی من میگم بعدش به خودم میگم مسیر درست، یعنی انقدر آدما درگیرن که تو رو دارن قضاوت میکنن، سنگ جلو پات میندازن، پس معلومه تو جای درستی. مشکلای اجتماعی چی؟ مشکلای اجتماعی حالا اون رو میدونیم، هم همون که اصلا سراسر مشکل تمرینی بکنیم، مثلا یه خانوم این چیزی بیاد بگه میدونم این اتفاق افتاده، ولی دوست دارم بگی جلو دور بینیم خانوم اصلا نباید اتفاقه آقای فتحی خیلی اینجوری پیش میاد، اصلا قضاوت شدن سر تمرین موقع تمرین ایسی عجیبه، ولی باز خدا رو شکر الان یه ذره بهتر شده، یعنی مخصوصا رشته‌ای که من کار میکنم، چون آدمایی میان که واقعا از لحاظ ورزشی و ذهنی بالان، یعنی هر کسی نمیاد سراغ این رشته، خدا رو شد تو این زمینه یه ذره مشکلات کم شده. این مره قضیه نیمه قرعه رو یه ذره ببینیم خدا که حالا یه صحبتی یه هر چیزی به اتصال خیلی انگیزه بود. هر روز این مسئله پیش میاد آقای فتحی، هر روز از جهت منفی به من حرف میزنن که مثلا نه مثبت که خیلی زیاد دارم، ولی اون منفی ها رو من میکنم پله مثبت. آره مثبت مثلا همین چند روز نمایشگاه آقای فتی، من خیلی واقعا ذهنی خسته بودم به خاطر خیلی از مسائل، چون یه مسابقه کورا هم قرار بود بریم برای فانکشنال فیتنس، بله اونم کنسل شد نتونستیم بریم مسابقه اتفاقا توی این نمایشگاه 5-6 نفر اومدن، اینقدر برای من جالب بود که از همین صبح زود بیدار شدن من گفتن خانم زنبق، یعنی استودیوی 5 صبح شما باعث شده زندگی ما تغییر کنه، و من مثلا از یه جای خیلی داغون که بودم
خودمو بکشونم به یه جای مثبت و من میگم همین یه دونه انرژی مثبت برای آینده زندگی من، عمر من کافیه. البته من یه سه خیلی مثبت دیگه دارم آقای فتی، من دعای خیر مادرم رو دارم. صبح دور شب نفسمه، همه زندگی من، سه تا بچه های من آخری هم آخری سرکش برادر یا نه مثلا یه خواهر یه برادر دیگه. آره خونه هم بکنم خیلی هوا تو دارم. آره دیگه بچه تحتم ساعت چند میخوامی؟ الان که یه ذره کلن چون رفتم خونه یه ذره همه چی به هم رسته، ولی کلن روتین من 10-10 و نیم خوابم و جدیدن به جای 5 اومده 4:48 دقیقه بیدار میشم. بعد یه ذره چه تغذیه بگو ببینید. آره کلن الان که بگم من تغذیه رو خیلی رعایت میکنم نه پس شما میدونن من همه چی، ولی من چون کلن تمرینم زیاد هستش، غذام خیلی زیاد نیست، ولی خب میدونن دیگه من پان منفی که دارم که بستنی نمیتونم بگذارم، هر روز بستنی میخورم، بستنی هر بستنی با تو میخورم. بله حالا الان چون با کاله احتمالا قرار داد بستم، باید بستنی رژیم کاله رو استفاده کنم، ولی رژیم غذایی سختی نداریم ما کراسفیترا کلن. و این رژیم غذایی که میگه خانم زمان ما افتخارستون، اولین سالی که بایدیم برنامه نوروزی درست میکردیم یه قسمت اختصاص داریم بهشون، کلن باوره تجزیه ای اینو عوض کردیم. اون موقع خیلی سفت و سخت بود، موقع من خندم و خیلی بسته و خیلی محدود و خیلی رایت بود. الان ولی یه ذره دیگه این شخصه من چلوش یه چهبه نونخواهی رو گفتم عجب چه بود همه چیز رو جزمه شد خدا نکنه. خیلی ولی از همون موقع هم همینجوری انرژی داشت، همینجوری بود شما میستون. من به جرعت بگم از همه این مردایی که رفیق های من هستن این نمایشگاه قهرمان هم زحمت کشیدم، به شخصه با اختلاف از همه شون بیشتر زحمت کشیده و امیدواریم که چکر از شما آقای فتی. آره اوکیه و امیدوارم خودم میدونم کافی آقای فتی، پیش خودم سربلندم، پیش خودم و بچه های خودم برخورد خانم ها رو میبینم، با شما آقایون رو میبینم و میبینم که واقعا میگم خدا رو شکر بازم مردم اما متوجه هم چرا زحمت خدا رو شکر نام گذشته و دمت گرم قربون شما. برگردی به اقام همین راهه صد صد درصد همین راه های فتی. خانواده تو ورزشی بود یعنی خواهد بله نه حالا اندازه من نه، ولی من داییان همه ورزشکارن، همشون از قهرمان های اسکی رو آبن. آره یعنی دیگه آره ورزشی هم قشن. متشکر از شما. میگم من تو نیستا خیلی بودم فکر کنم اما حتما قرار نیست یه خانم ازدواج کنه بچه داشته خیلی کاره دیگه کنه تا موفق باشه، حالا با اون تکامل برسه اون نمونه رو نشون داد. ممنون از شما آقای فتی، انشالله که اینجوری باشه و واقعا لایق باشم. قربون شما، ممنون از آقای سلامت تیرمون در بس. برای همه از خدا آرامش میخوام و انقدر این چند روز که تو ترافیکم آقای فتی پادکست گوش میدم میام و میرم، واقعا این که اول خودتون رو دوست داشته باشین مهمترین چیز و به همه آدما عشق بورزین، نگین اگه الان به این عشق بورزم پر رو میشه، اگه الان به این عشق بورزم خراب میشه، این بر میشه همه چی به هم میریزه. همیشه مامان من میگه آقای فتی از محبت خارها گل میشود، یعنی این کلمه سالهای سال تو ذهن منه و یاد گرفتم از مادرم پدرم خانوادم که مهربونی محبت همه سنگ و آب میکنه، با هم خوب باشی عاشق هم دیگه باشی. همین خواهر برادرتون بچه هم داره؟ بله خدا خوش بار باران و بارمان با اختلاف بهترین خاله دنیا رو داری که قربون شما، ممنون از شما، مرسی ازتون وظیفه‌مه. قلقله همینجوری خانم آقا میان باهاشون صحبت می‌کنن، خیلی خانم ها میان عکس می‌گیرن، ما هم نگیش شما عزیز منین، خودتون میدونین که چقدر برام عزیزیش. ممنونم قربون شما، میدونم خیلی اختیار دارین، خواهش می‌کنم، ممنون از شما، مرسی از همه، قربونتون.